سلام خدمت بینندگان عزیز. خوشبختانه برف خوب دیشب اومد، ما هم اینجا نبودیم. واقعا یک برف زیبا. اینجا حیوونا اینجا رفت آمد کرده نبودن، کوهستان اومدن پایین. این یه پتو و مقدار خوراکی هم برای مادر بزرگ، خیلی واقعا زیباست. این طبیعت زیبایی. زیباست. سلام مادر بزرگ. سلام. خوبی مادر بزرگ؟ سلامتی آقای فاتو. بفرما. پتو آوردم براتون. دست در نکن، خیلی ممنون. خواهش میکنم. خیلی ممنون. مقدارم مرغ و خوراک. دست در نکن. خواهش میکنم مادر بزرگ. ما خوب میشه تا برف بجه، خیلی هم ممنون. خواهش میکنم مادر بزرگ. دست در نکن آقای فاتو، دست در نکن. خیلی ممنون آقای فاتو. خواهش میکنم مادر بزرگ. تشکر، خیلی ممنون. برف خوب اومده مادر بزرگ. دست در نکن. ها برف اومده، خیلی اومده. هیزم داشتی؟ سرد نشده باشه شب؟ بغلی انداشتم ناش ببینه یه میکل وید راست دادم. زیبا. زتونه بروفو آبی. برف زیبا. بروفو. رو کلبه رو برش رو بذاری با پایین، چه وقت آب نده تا بعدا چه غیری چیزی بچشین روش. اونجا وایسا آب میشه. خوب برفی اومده، خدا را شکر.
خیلی بحثی.
بیله بیا. حالا بذار بعد اگر خواستی یه خورده برف آتیش درست کن چون این بطری رو پر کنی چه دیگه آب چند نمیاری چشم دور باشه. او بعد برف آب میکنی میزنی داخل.
praat خیلی ممنون. خواهش میکنم مادر آقای بزرگ. پراتو. دست در نک. دست در نکر آقای پراتو. خواهش میکنم خیلی مادر. ممنون. جای. یه تا شویل بومری. هدامه مزاج کسیف نبود. زان زود نه. اون انبار توینیک.
واقعا هر چقدر از این زیبایی ببینیم کمه. زیبا، طبیعت زیبا. Därför kan jag
tamam. Teşekkür. Videoda koymadım.
gör. Taşmayın. Olha, ficou bem fácil.